به دلیل این ابعاد مخرب است که حضرت علی علیه السلام اندیشه را جز در مورد نقشی که بر عهده آن است رد می کنند و می فرمایند زاد دل فکر بل ایمان، از طریق ایمان با فکر ضدیت و مخالفت کنید. و مولوی فکر را نفی می کند، مثلا می گوید رفت فکر و روشنایی یافتند، بر رو بحر آشنایی یافتند. رفت فکر روشنایی را یافتند، یعنی بله خدا آقای مصطفی نوشن، این بدان معناست که فکر مانع روشنایی است. یا در جای دیگر میگوید زان که من زندیشه ها بگذشتم، خارج اندیشه پویان گشتم. من چو مرغ اوجم اندیشه مگس، کی رسد بر من مگس را دست رس. انسانی که بدون فکر در زندگی حرکت میکنه، توجه کنید که به چه معنی داریم به کار بریم بدون فکرها، نه بدون عقل، نه بدون درایت، نه بدون اینکه از فکرش استفاده نکنه در امور معیشتی و مادی زندگیش. اینو بنده باید هزار بار بگم تا کسانی که تازه وارد هستن به این مطالب درست بفهمن. ببخشید از دوستانی که هستن و بودن سالها در این مطالب و این تکرار بنده رو ببخشن. کسی که بدون فکر، بدون تصویر برداری، بدون ثبت کردن تصویر در زندگی حرکت میکنه، یعنی با قلب حرکت میکنه، زندگی میکنه. خب برمیگردیم به متن. در مقابل این ابعاد مخرب، ذهن وقتی در نقش ذاتی خود عمل میکند، انسان را به ماه میرساند و چه ها که نمی کند. همین وسیله انواع و اقسام پیشرفت‌های علمی، نقش ذهن دیگه، عملکرد ذهن، قدرت ذهن داره نشون میده. این همه علم، این همه وسایل ارتباطی، این همه پیشرفت‌هایی که به حال شده تو هر زمینه که شما بگید علمی، اینا رو فکر هم کار کرده و فوق‌العاده‌ن، ولی تو حوزه خودش، نه تو حوزه معنویت. فکر تو حوزه معنوی دیگه وسیله نه تنها ابتر یعنی ناکارآمده، بلکه مخربه. مخربه اینکه انسان برای خودش یک هویتی ساخته از جنس فکر، ذهنن یک هویتی ساخته، خودش رو عبارت از یک چیزی که ذهن ساخته است میدونه، تمام ناهنجاری ها و جنگ ها و خونریزی ها و افتضاحی که در روابط، در روابط انسانی وجود داره، از دل همین قضیه در میاد که فکر در جایی که نباید کار کنه کار داره میکنه. یعنی در زمینه معنویت، در زمینه که من کی هستم، انسان رو متعین کرده، تصویر ثابت ساخته و باقی ماجرا که مفصل گفتیم. باری ادامه متن رو بخونیم. در مقابل این ابعاد مخرب، ذهن وقتی در نقش ذاتی خود عمل می کند، انسان را به ماه می رساند و چه ها که نمی کند و همه مفید است. ولی بحث بر سر فکرهای زائد و تعبیری است. این فکرها اولا بی وقفه اند، ثانیا حرکتشان در تضاد است که نتیجهش فرسایش فوق‌العاده انرژی ذهن است. ثالثا آمیخته به خشم و ترس اند و بنابراین زائل کننده عشق و شور هستی اند. اگر هویت فکری که بیوقفه ذهن را در کار اندیشه می کند نبود، اصل کیفیت ذهن بر فراغت، آرام بودن و توهی از اندیشه ماندن بود و ذهن تنها زمانی در کار اندیشه می شد که یک ضرورت واقعی و علمی یا نیاز زیستی اندیشیدن را می طلبید. و این نوع اندیشه ها در قیاس با اندیشه های تعبیری و هویتی بسیار اندک بود. در آن صورت، یعنی در غیبت اندیشه، رابطه ارگانیسم با جریانات هستی یک رابطه نو به نو بود. ولی اکنون ذهن از طریق اندیشه های بیوقفه یک حجاب دائمی بین خودش و جریان نوشونده هستی ایجاد کرده است. بسیار واضح و روشن. خب کلام
نویسنده اینجا منعقد میشه، صفحه 205 خوندیم. جلسه 23 از بررسی کتاب آگاهی محمد جعفر مصفا. وقت دوستان بخیر.